تمام روز در آینه گریه می کردم. بهار پنجرم را به وهم سبز درختان سپرده بود، تنم به پیله تنهاییم نمی گنجید و بوی تاج کاغذیم فضای آن قلم رو بی آفتاب را آلوده کرده بود. دیگر نمی توانستم صدای کوچه، صدای پرنده ها، صدای گم شدن توپ های ماهوتی و های هوی گریزان کودکان و رقص باد کنک ها که چون حباب های کف صابون در انتهای ساقی از نخ صعود می کردند و باد که گویی در عمق گوترین لحظه های تیره همخوابگی نفس می زد. حصار قلعه خاموش اعتماد مرا فشار می دادند و از شکاف های کهنه دلم را به نام می خواندند. تمام روز نگاه من به چشمهای زندگیم خیره گشته بود، به آن دو چشم مضطرب ترسان که از نگاه ثابت من می گریختند و چون دروغ گویان به انزوای بی خطر پلک ها پناه می آوردند. کدام قله، کدام اوج؟ مگر تمامی این راه های پیچا پیچ در آن دهان سرد مکنده به نقطه تلاقی و پایان نمی رسند؟ به من چه دادید ای واژه‌های ساده فریب و ای ریاضت اندام‌ها و خواهش‌ها؟ اگر گلی به گیسوی خود می‌زدم از این تقلب، از این تاج کاغذین که بر فراز سرم بو گرفته است، فریبنده تر نبود. چگونه روح بیابان مرا گرفت و سحر ماه ز ایمان گل دورم کرد؟ چگونه ناتمامی قلبم بزرگ شد و هیچ نیمه ای این نیمه را تکرار نکرد؟ چگونه ایستادم و دیدم زمین به زیر دو پایم ز تکیه گاه تهی می شود و گرمی تن جفتم به انتظار پوچ تنم ره نمی برد؟ کدام قله، کدام اوج؟ مرا پناه دهید ای چراغ‌های مشوش، ای خانه‌های روشن شکاک
که جامه های شسته در آغوش دودهای معطر بر بام های آفتابیتان تاب می خورند. مرا پناه دهید ای زنان ساده کامل، که از ورای پوست سرانگشت های نازکتان مسیر جنبش کیفاور جنینی را دنبال می کند و در شکاف گریبانتان همیشه هوا به بوی شیر تازه می آمیزد. کدام قله، کدام اوج مرا پناه دهید ای اجاق‌های پر آتش، ای نعل‌های خوشبختی و ای سرود ظرف‌های مسین در سیاه کاری مطبخ و ای ترنم دلگیر چرخ خیاطی و ای جدال روز و شب فرش‌ها و جاروها. مرا پناه دهید ای تمام عشقهای حریصی که میل دردناک بقا بستر تصرفتان را به آب جادو و قطره‌های خون تازه می آراید. تمام روز رها شده چون لاشه‌ای بر آب به سوی سهمناک‌ترین صخره پیش می‌رفتم، به سوی ژرف‌ترین غارهای دریایی و گوشت‌خوارترین ماهیان و مهره‌های نازک پشتم از حس مرگ تیر کشیدند. نمی‌توانستم. صدای پایم از انکار راه برمی‌خواست و یأسم از صبوری روحم وسیع‌تر شده بود. و آن وهم سبز رنگ که بر دریچه گذر داشت با دلم می گفت نگاه کن، تو هیچگاه پیش نرفتی، تو فرو رفتی.